سلام، من حامد بهروزی هستم. به کلاس درس من خوش اومدید. امروز میخوایم که این قسمت بخش دوم از درس 1 از کتاب کمبریج Vocabulary for IELTS رو با هم بررسی بکنیم. خب بریم سر PDF-ش. اگر دقت بکنید این بخشی که میخوایم بررسی بکنیم یونیت 1 پارت 2 هست که عنوانش هست Families and Early Learning. بخش 2 و 1 تا 2 و 4 صفحات 9 و 10 رو شامل میشه از این چاپ جدید کتاب. خب این بخشی که میخوایم بررسی بکنیم بخش ریدینگ آزمون آیلتس هست. اگر نمیدونم مطلع هستید یا نه، توی بخش ریدینگ آزمون آیلتس ما 3 تا متن ریدینگ داریم که خب میتونید یعنی یه سوالاتی هم ازشون مطرح میشه که باید اون سوالات رو جواب بدید. ولی خب اینجا ما نمیخوایم به استراتژی هاش بپردازیم. البته اگر نیاز باشه چند تا استراتژی رو هم بهتون میگم و این مروری میکنیم، ولی در کل هدف این بخش این هست که واژگان مرتبط با families و early learning رو برای شما در قالب یک ریدینگ آیلتس مطرح بکنه. خب کاری که ما میخوایم بکنیم این هست که قدم به قدم میریم جلو و یه واژگانش رو بررسی میکنیم و اگر نیاز بود حالا یه نکاتی هم در مورد خوندن متنش بهتون میگم. بخش 2 و 1 میگه scan the text below and underline these words. اینو بخونید این متن رو و این کلمات رو underline بکنید. اگر جلسه قبل همین دوره رو دیده باشید بهتون گفتم که هر بخشی که میاد ما قرار هست که بررسی بکنیم ببینیم که خب به چه درد ما میخوره این تمرینی که داره میگه، چون تمرینایی که اینجا طراحی شدن قطعاً به خاطر یک هدفی طراحی شدن. خب هدف این تمرین این هست که به شما استراتژی اسکنینگ رو یاد بده، یعنی اینکه شما بتونی یک متنی رو مثل این متن رو بخونی و در داخلش دنبال یه چیز خاصی باشی. اینجا میخوایم کلمات rewarding, sibling, relate, accommodating, adolescence و interaction و nurture رو یاد بگیریم. خب میخوایم این کلمات رو اسکن بکنیم و پیدا بکنیم. پس میخواد یک استراتژی اسکنینگ به ما یاد بده و دومین چیز این است که میخواد به ما یاد بده ببینیم که اون کلمه‌ای که داخل یک متنی استفاده میشه آیا فقط معنای دیکشنریش مهمه یا اینکه نه میتونه معانی دیگه‌ای در قالب جمله داشته باشه که دومی هست میشه، یعنی قالب جمله هست که تعیین میکنه معنی اون کلمه چی باشه. خب بریم سراغ انجام تمرینش. من فرض رو بر این میذارم که شما خودتون این رو خوندید و زیر این کلمات خط کشیدید. مثلا میتونیم اینجا rewarding رو پیدا بکنیم، ادامه بدیم اینجا مثلا sibling رو پیدا بکنیم، کلمه relate رو حالا نمیدونم اگه بخونید میتونید ادامه بدید و پیدا بکنید. حالا من نمیخوام اینجا وقتمون گرفته بشه. ببینم بعدی چیه. accommodating این دو رو بر هست، اینو میدونم. اینم relate، اینا کلماتی هست که داریم. بعد adolescence، خب adolescence میتونیم خب کجا پیداش بکنیم؟ خب حالا اینم از adolescence. بعد کلمه interaction رو الان به چشمم خورد، اینم از interaction. بعد کلمه nurture رو هم که باز این دو رو برای دیده بودم کلمه nurture رو. حالا nurture رو میخواید خودتون پیدا بکنید دیگه، من اجازه بدید ادامه بدم به اینم از nurture. خب ما کلمات رو پیدا کردیم. تو قدم بعدی میخوایم چیکار بکنیم؟ تو قدم بعدی اومدم من این کلمات رو دونه دونه براتون بررسی کردم که معنیشون چیه. rewarding, sibling, relate, accommodating, adolescence, interaction و nurture. خب اولین کلمه بذارید اون انتخاب رو کلمه rewarding رو میخوایم بررسی بکنیم. اگر دقت بکنید تلفظش اینجوری هست rewarding، سینونیمش میشه gratifying. معنی rewarding به فارسی چی هست؟ یک چیزی که rewarding هست یعنی بهتون حس خوب میده، بهتون حس مثلا مفید بودن میده. Textbook writing can be an intellectually and financially rewarding activity. نوشتن تکستبوک میتونه از لحاظ فکری intellectually و از لحاظ مالی rewarding باشه، یعنی مثلا حس خوب بهتون بده، یک فعالیت خوب باشه. بعد کلمه دیگه ای که میخوایم بررسی بکنیم کلمه sibling هست. sibling یعنی چی؟ میشه sister and brother. یه نکته‌ای در مورد کلمه sibling بهتون بگم، اونم این هست که ببینید در زبان انگلیسی وقتی داریم در مورد کلمات مرتبط با خانواده صحبت میکنیم مثلا father, mother، یه سری کلمات هستن که جنسیت ندارن، یعنی sexuality ندارن. مثلا ما میگیم parents شامل father and mother میشه، یا مثلا میگیم همون sibling جنسیت نداره، sibling میشه brother and sister. یا مثلا میایم کلمه چی رو مثلا children رو انتخاب میکنیم. کلمه children باز جنسیت نداره، children میشه در واقع son and daughter.
می‌بینید؟ یا مثلا میتونیم کلمه spouse رو در نظر بگیریم. spouse میشه همسر که میشه husband and wife. میخوام بگم که یه سری کلمات هستن در مورد خانواده وقتی صحبت میکنیم که اینا جنسیتی رو در نظر نمیگیرن، مثل parents، مثل sibling، مثل children، مثل spouse، که اینجا ما sibling رو داریم به معنی خواهر و برادر که انگار جنسیت مشخص نمیکنه. مثلا من میگم که I have 8 siblings، یعنی 8 تا سیبلینگ دارم. شما نمیدونی که چند تا خواهر چند تا برادر. بعد میتونم بگم که 4 sisters 4 brothers. There was great sibling rivalry between Peter and his brother. این اصطلاح sibling rivalry رو یاد بگیرید که توی این درس هم خواهیم خوند. sibling rivalry میشه اختلاف بین خواهر برادر یا همون رقابت بین خواهر برادر. کلمه بعدی که باز مفصل توی این درس بررسی خواهیم کرد فعل relate هست. relate یعنی associate یا همون ربط دادن، مرتبط کردن. We need to explain why these issues are important and relate them to everyday life. باید یعنی نیاز هست که توضیح بدیم چرا این موضوعات مهمن و issues are important and relate them و ربطشون بدیم به زندگی روزمره. فقط در مورد relate اینجا یه چیزی بهتون بگم که توی این متن خواهیم خوند در ادامه. relate یک معنی متفاوت تری داره، یعنی کلا relate رو بررسی خواهیم کرد، ولی معنی بیس relate یعنی ربط دادن، ارتباط برقرار کردن، مرتبط بودن، مرتبط دانستن، این چیزی توی این مایه هست. خب کلمه بعدی کلمه accommodate اگر دقت بکنید فعلش میشه provide، معنیش میشه provide. اما در مورد accommodate یک جمله رو، یک چیز رو بهتون بگم، یک نکته رو بهتون بگم. ببینید accommodate معنی پایه‌ایش به معنی اسکان دادن و سکونت دادن یک نفر هست. این معنی پایه‌ای accommodate هست. حالا اینو ببینم. The new policies fail to accommodate people with disabilities. نه، بذار بیام این کار بکنم. مثلا یه معنی دیگه بنویسم. She was accommodated in a hotel off the coast. اون دور و بر مثلا اون چیز حاشیه اقیانوس یا اون ساحل بهش یک مکانی داده بودن. She was accommodated یعنی اسکان داده شده بود. She was accommodated in a hotel off the coast. خب معنی بیس accommodate اینه، یعنی اسکان دادن به یه نفر، سکونتگاه فراهم کردن برای یه نفر. اما این معنی که تو این درس داریم میخونیم به معنی فراهم کردن، برطرف کردن accommodate. ببین میگه the new policies، سیاست‌های جدید، fail to، نتوانستن، fail to هم خیلی خوب، الان چند مثال میزنم براتون. accommodate people with disabilities، فراهم بکنه حالا یه چیزی به افرادی که disability دارن، یعنی اینا یه نیازهایی دارن، نتونسته این نیازها رو برطرف بکنه. پس accommodate مفهوم برطرف کردن هم میده. اینجا قول دادم بهتون که مفهوم fail to رو هم بگم. ببین یه جایی هست من مثلا میگم که she couldn't pass the exam. اوکی؟ میتونیم خیلی قشنگتر اینو بگیم که she failed to pass the exam. حالا در مورد exam گفتیم شاید گنگی ایجاد بکنه، فقط برای آزمون نیست fail to. He can't understand this language. He can't understand this language. میگیم که he fails to understand this language. این چیزی هست که میتونیم بگیم. پس fail to به معنی can't هست، میتونید به جاش استفاده بکنید، خیلی هم قشنگ و کاربردی هست. بریم بخش بعدی. کلمه بعدی که داریم کلمه adolescence هست. adolescence به معنی youth، به معنی دوره‌ای بین کودکی و حالا مثلا بزرگسالی، نوجوانی بگیم. A critical development task of adolescence therefore is the construction of multiple selves in different roles and relationships. این جمله خود سخت درک کردنش. therefore جاش اینجا نیست، اول بوده، اینجا بوده. therefore a critical development. پس این therefore رو نبینید داخل جمله. A critical developmental task of adolescence is the construction of multiple selves. میگه a critical developmental task، یک وظیفه رشدی در واقع ضروری نوجوانان اینه که بسازن multiple selves، شخصیت‌های چندگانه بسازن در شخص‌های، در نقش‌های مختلف و در روابط مختلف. این خود مثال سختی هست، ولی خب میتونید مثلا کلمه critical به معنی بحرانی یا ضروری
اینجا من معنی ضروری میده. developmental یعنی مثلا رشدی، مرتبط با رشد. task هم که میشه وظیفه. میگه وظیفه‌شون اینه که شخصیت‌های مختلفی از خودشون بسازن. در کل کلمه خیلی پرکاربردی هست وقتی داریم در مورد مثلا خانواده و سن و اینا صحبت می‌کنیم. adolescence یک کلمه خیلی مهم است. بعد میریم سراغ کلمه interaction. فکر کنم interaction رو هم زیر و روش رو کلا تو این درس بررسی کردیم. interaction میشه همون communication، معنی تعامل یا ارتباط میده interaction که بررسی خواهیم کرد. inter و action اینو بعداً خودمون بررسی میکنیم. مثالشو بخونیم. The engineering conference encourages interactions among experts in different fields. خب encourage هم اینجا به معنی مثلا تسهیل کردن یا تشویق کردن. میگه حمایت میکنه از تعامل بین experts in different fields، متخصصین در زمینه‌های مختلف. این interaction دیگه مثال نوشتم براتون، خیلی ساده است. بعد میرسیم به کلمه nurture. بذارید اینا چیز شدن دیگه، چسبیدن به هم. کلمه nurture یعنی چی؟ nurture یعنی develop. nurture بازم این از اون کلمات هست که معانی مختلفی داره. nurture به معنی رشد دادن، رشد کردن، پرورش دادن، پرورش دیدن، مثلا این چیزی توی مایه ها هست. و میتونیم اینجوری بگیم که nurture به معنی رشد میتونه در کل معنی بده. میگه while he might be nurtured for national leadership, yet he was a potential troublemaker. میگه he might be nurtured for national leadership. در حالی که اون برای national leadership، رهبریت ملی، آموزش دیده، پرورش داده شده، باز میتونه به یک trouble maker تبدیل بشه. trouble maker یعنی دردسرساز، کسی که دردسر میسازه. اینا معنی این کلماتی بود که در متن زیرشون خط کشیدیم، چون قدم بعدی این بود که آقا معنی اینا رو درک بکنید. قدم بعدی که میخوایم انجام بدیم اینه که ریدینگ رو با هم بخونیم. بعد یه سری کلمات هستن، اینا رو با هم بررسی بکنیم و ببینیم که کلا جمله به جمله مفهومش چیه. من جمله به جمله انتخاب میکنم، توضیح میدم و سعی میکنم یه پرافریزی براتون انجام بدم. ببینید وقتی میرسید به یک متن آزمون آیلتس، یکی از نکات مهمی که باید بهش توجه داشته باشید این است که عنوان متن خیلی مهمه. یعنی اولین کاری که میکنید میایید عنوان متن رو میخونید. Study links early friendships with high quality sibling relationships. بعد یه لحظه به این فکر میکنید که آقا من تا حال چه در واقع متنها، چه لیسنینگ ها، کجاها این موضوع رو شنیدم. یعنی یک صدم ثانیه‌ای یک برینستورمینگی انجام میدید تا متوجه بشید که این موضوع رو کجا دیدید. هر اطلاعاتی که در این زمینه دارید رو میارید توی ذهنتون و سعی می‌کنید حالا عنوان رو درک بکنید. یعنی قبل از رفتن به متن. Study links early friendships with high quality sibling relationships. میگه یک مطالعه‌ای، study اینجا اسمه به معنی مطالعه، links connects مرتبط میکنه، یعنی ارتباط میذاره بین early friendships دوستی‌های اولیه with high quality sibling relationships با روابط خواهر برادری کیفیت بالا. یعنی تقریبا حالا تو متنم میخونیم متوجه میشیم میخواد بگه که اونایی که دوست داشتن از اول، مثلا فرند داشتن توی مدرسه و اینا، بعدن اگه خواهر برادر داشته باشن رابطه خوبی بین خواهر برادرشون برقرار میشه. یعنی شما اگه مثلا یه دوستی داشته باشی بعد صاحب خواهر یا برادر بشی، خیلی بیشتر قدر اون خواهر یا برادر رو میدونی تا اینکه مثلا نداشته باشی این چیز رو، دوست رو. حالا children who experience a rewarding friendship before the birth of a sibling are likely to have a better relationship with that brother or sister that endures throughout their childhood, said Laurie Kramer in a University of Illinois study published in December's Journal of Family Psychology. خب طبق معمول همیشه اینجوریه. پاراگراف اول و جمله اول همیشه ارائه‌ای در واقع خلاصه مانند از اون چیزی هستن که شما در متن قرار ببینی. یعنی این جمله‌ای که شما اینجا داری می‌بینی دقیقاً پرافریز عنوان متن است. Children who experience a rewarding friendship before the birth of a sibling are likely to have. Children who experience a rewarding friendship. All those children who have a good friendship before they, have a brother or sister are likely to, I will tell you the meaning of are likely to, what the meaning of it is, I will tell you, have a better relationship with that brother or sister that endures throughout their childhood. So if you have a friend and then you get a brother or sister, in this way your relationship will last longer. Your relationship will be stronger
than when you don't have any sisters or brothers okay in your life. حالا کی گفته این رو؟ لوری کرامر in a university. اینا مهم نیست وقتی دارید متن رو میخونید، این که مثلا فلان کس گفته زیاد مهم نیست مگر اینکه توی سوال اشاره بشه که اونم میاد چک میکنه. یعنی کل مفهوم اینجاست children who experience a rewarding friendship. خب اینجا experience منظورش چی هست؟ experience اینجا به معنی تجربه کردن هست. experience means have the chance to go through something. میشه experience. مثلا میگم که she has experienced a lot of things throughout her life. خب میتونیم اینجوری بگیم experience میشه تجربه کردن. کلمه خیلی ساده ای هست. میگه اونایی که تجربه کردن a rewarding friendship. We said the meaning of rewarding. It means a good relationship before the birth of a sibling. Birth, when somebody is born, that's the meaning of birth. Okay, of a sibling are likely to have a better relationship. خب حالا بیایید to be likely to رو بررسی بکنیم که یه دونه expression هست. یه دونه expression هست. To be likely to is possibly. حالا الان توضیح میدم منظورم چی هست. یعنی احتمالش هست. احتمالش حالا کمتر بیشترش رو میتونیم تعیین بکنیم ولی اینجوری میگیم. مثلا میگیم که she is likely to lose her job. این to be که میبینید این تبدیل میشه به این is. likely to هم که میاد بعد شکل ساده فعل میذارید. میگه احتمالش هست که شغلشو از دست بده. She is likely to lose her job. Okay? The prices are likely to go up. Prices جمع این میشه are likely to go up. یعنی قیمت ها احتمال داره افزایش پیدا بکنه. We are likely to succeed in this season. میگه احتمالش هست که ما تو این سیزن، ما تو این فصل موفق بشیم. are likely to succeed. We are likely to succeed in this season. خب پس likely to شد احتمال داشتن. خیلی اصطلاح جالبه، میتونید یاد بگیرید و استفاده بکنید. خب بریم بعدی ببینیم که بعدی چی میگه. Relationship with that brother or sister that endures throughout their childhood. Endure, what's the meaning of endure? Endure means, let me just write endure. The meaning of endure is last. The meaning of endure is bear. The meaning of endure is tolerate. خب ببینید endure به معنی تحمل کردنه ولی یه معنی دیگه به معنی ادامه داشتن و ادامه وار بودن هست. مثلا میگیم که my success, we can say my success endured throughout my life due to the fact that I always kept myself up to date. میگه موفقیت من ادامه دار بود در طول زندگی به این خاطر که من همیشه خودم مثلا up to date نگه داشتم. endure پس میتونیم یعنی بیسش معنی تحمل کردن میده ولی میتونه معنی ادامه داشتنم بده. اوکی؟ مثلا میگم که our friendship can endure through the toughest times. Okay? Our friendship can endure through the toughest times. پس اینجا endure throughout their childhood یعنی در طول دوران کودکیشون ادامه پیدا میکنه. پس let me just give you a very short summary of paragraph 1. Paragraph 1 says that if children have a friend before having a sibling, their relationship with their sibling will be much more better. Okay? That's it. When early friendships are successful, young children get the chance to master sophisticated social and emotional skills even more than they do with a parent. When parents relate to a child, they do a lot of the work figuring out what the child needs and then accommodating those needs, says Kramer. However, this is not usually the case when two children are interacting. This paragraph is very important. First of all, listen to this one. The thing that I'm going to explain, says Kramer. این نکته بگم که دیگه اینو از این بعد تو ریدینگ تکرار نمی‌کنم. توی فارسی ما میگیم که فلان کس گفت، دو نقطه می‌ذاریم و بعد اون چیز رو نقل قول می‌کنیم. توی انگلیسی برعکسه. اول میان از کوتیشن مارک استفاده می‌کنن، از این کوتیشن مارک استفاده می‌کنن، بعد جمله رو می‌ذارن.
این رو میذارن و بعد میگن فلان کس گفت says Kramer. میبینید؟ پس این رو حتما دقت داشته باشید. دیدید اینجوری شروع شد، بعد آخر دنبال این باشید که کی گفته این حرف رو. خب این آقای خانومه فکر کنم، نمیدونم کرامر چی بود، خانوم بود، آقا بود بالا گفته بود که خانومه یا آقاست. بذار ببینم. لوری پسره یا خانم، واقعا نمیدونم آقاست یا خانومه، حالا کاری نداریم با اون. شیمن میگم بهش، شاید هم خانمه. When early friendships are successful, young children get the chance to master sophisticated social and emotional skills even more than they do with a parent. So it is the same thing that we said in paragraph 1. It is just trying to improve or just what should we say, expand on what is said in paragraph 1. In paragraph 1, we said that if children have a friend and then a sibling, they will have a successful relationship with their sibling. And here it says the same thing. If you have an early friendship which is successful, okay, you will get the chance to experience some social conditions, some emotional, what should we say, some emotional abilities that you will never get with your parents. You know, there are things that you can learn from your parents, but you may not learn some social interactions from your parents. But having a friend outside the family boundaries will provide you with the chance to, what should we say, experience more, and to experience more with, of course, social skills. Okay, now let's analyze it sentence by sentence and word by word. When early friendships are successful, young children get the chance to, first let's analyze this, then master, then sophisticated social and emotional skills. Okay, get the chance to. It's an expression. فرصت این رو پیدا خواهند کرد، یا مثلا فرصت این رو پیدا میکنن. مثلا میگم که in this job I always get the chance to work with amazing people. You see? Yeah? You will get the chance to meet him at the airport. You see, it's a very good expression that you can use. After that, we have the verb master. ببین master به عنوان اسم میشه همون چیز دیگه. master میشه مثلا استاد و نمیدونم ارباب و یه چیز توی این مایه ها، ولی اینجا master به عنوان فعل استفاده شده، یعنی dominate، یعنی get control of، یعنی یاد بگیرید یه چیزی رو. Okay? She could master the art of social connection through her, what should we say, interactions. میگه اون از طریق ارتباطاتش اون از طریق ارتباطاتش، تعاملاتش، ببخشید دیگه، تونست که به هنر در واقع social connection تسلط پیدا بکنه. مستر میشه تسلط پیدا کردن. اینجا هم تو متن داره میگه که وقتی که شما دوستانی رو دارید، این فرصت رو پیدا میکنید که تسلط پیدا بکنید بر sophisticated social and emotional skills. Sophisticated social and emotional skills. What is the meaning of sophisticated? Sophisticated, it is something which is not simple. It is complex. It is complicated. That is sophisticated. Okay, all these sophisticated applications are required to finish the job. میگه همه این نرم افزارهای پیچیده نیاز هست برای تموم کردن این مثلا کار. خب ادامه بدیم به بخش بعدی. Even more than they do with their parents. خب حتی بیشتر از وقتی که با والدینشون ارتباط دارن یاد میگیرن. بعد ادامه میگه when parents relate to a child, they do a lot of work figuring out what the child needs and then accommodating those needs. Let me just explain it in English. If, we consider it from the parents' side, when the parents want to relate to a child, it means they want to, make connections with the child. The parents have to work a lot to understand the language of a child. But children understand each other's language better. Okay, for parents, it is a lot of work to figure out what the children want. But for children, it's not difficult. Okay? خب وقتی parent ها میخوان relate بکنن, relate to means connect to. Okay? یعنی
درک بکنن، ارتباط بذارن بین بچه‌هاشون با بچه‌هاشون، اون موقع کار زیادی میبره. They do a lot of things figuring out what the child needs and accommodating those needs. این دوتا هم بررسی بکنیم. یکی اصطلاح figure out. Figure out means understand. Find out یعنی متوجه شدن. مثلا میگیم که it is difficult for parents to figure out the needs of their children. خب میتونیم اینجوری بگیم مثلا سخته براشون که متوجه بشن نیازها رو. و بعد accommodating those needs. اون طرف گفتیم accommodate به معنی اسکان دادنه، ولی خب اینجا داریم میگیم accommodate needs یعنی پاسخ دادن به جوابها. accommodate we shouldn't write it here, we should write it here. accommodate somebody's needs اینم یه اصطلاح. accommodate کردن نیازهای یه نفر یعنی برطرف کردنش، یعنی فراهم کردنش. یعنی مثلا میگیم که her parents failed to accommodate her needs. والدینش نتونستن accommodate بکنن، تأمین بکنن، provide بکنن نیازهاش رو. بعد ادامه میده however this is not usually the case when two children are interacting. تو توضیح انگلیسیم گفتم که وقتی بچه‌ها با هم ارتباط میذارن اینجوری نیست. It's not like that. You know, children can easily understand each other. It is parents who have problem when trying to understand their children. This is not usually the case. This is not usually the case. What is the meaning of this? This is not usually the case. It's not always like that. It is not always like that. میایم از این استفاده میکنیم یه حالت مقایسه‌ای میذاریم. This is not usually the case with فلان چیز. میگیم آقا تو فلان مثلا تو فلان کشور فلان مشکل هست ولی تو فلان کشور اصلا اینجوری نیست. You know, this country has this problem but this is not usually the case with the other country. اینجوری استفاده میکنیم. This is not usually the case. حالا معمولا ویدم میاد ولی اینجا ادامه داده گفته when two children are interacting. گفتم interact رو اون طرف بررسی کردیم یعنی تعامل برقرار کردن، ارتباط گذاشتن. خب the research showed that the benefits of early friendships are long lasting. It's the same thing. The research that we are talking about in this text shows that the benefits of the early friends, the friends that children have when they are young, are long lasting. What's the meaning of long lasting? Long lasting, it means enduring. Something that continues for a long time. Enduring یعنی دوامداره، پردوامه. Long lasting. For example, the long lasting effects of learning a new language cannot be overlooked. میگه که به تأثیرات مثلا پردوام یا ادامه داره یاد گرفتن این زبان جدید رو نباید نادیده گرفت. cannot be overlooked. بعد ادامه میدیم میگه children who had a positive relationship with a friend before the birth of a sibling ultimately had a good relationship with their sibling that lasted throughout adolescence. ببین همون حرف است، داره همون حرف رو میذاره، این چیز خاص جدیدی نمیگه. You know, look at this. Children who had a positive relationship with a best friend before the birth of a sibling ultimately had a good relationship with their sibling that lasted throughout adolescence. So the children who had the same thing, of course, I'm repeating the same thing as the text does. If children had a good relationship before having a sibling, their relationship with their sibling just would continue, you know, throughout their life. Now, children who had a positive relationship, a good relationship, with a best friend before the birth of a sibling ultimately had a good relationship with their sibling that lasted throughout adolescence. Ultimately. What's the meaning of ultimately? It's finally. Ultimately. What mistake did I make? It is N. There is no N there. Ultimately. It's an adverb. It means finally she ultimately found the job she wanted. در نهایت شغلی که میخواست رو پیدا کرد. That's ultimately, that's something that we can learn from this. Now we can continue to the next part. Kramer said. الان ادامه میده. اینجا تموم میشه. Okay.
And children who as preschoolers were able to coordinate play with a friend, manage conflicts and keep an interaction positive in tone were most likely as teenagers to avoid the negative sibling interaction that can sometimes launch children on a path of antisocial behavior, she said. پس she بوده این خانم لوری لوری کرامر. حالا این خانم میاد میگه که she says, let me just choose this. It just tries to add more examples, more explanations to what is said before. Okay. Here it says that it makes an example of preschoolers. Of course, she makes an example of the preschoolers. She says that the preschoolers, who are definitely children, who can relate to a friend at school, who can coordinate play with a friend. It means they can play with someone. When you want to play a game, there are some coordinations that you need to make with that person. There are some rules that you need to follow. If they can follow those rules, if they can coordinate with the other children, so it is easier for them to, what should we say, have a better relationship with their siblings. Manage conflicts. When they have conflicts, when they have fights with their friends, they can manage them better, or keep an interaction positive in tone. They can positively or in a friendly way talk to their friends. So these children are learning some social interactions that could be later used when they have siblings. That's it. If children are good at school, have good friends at school, it means they will have good relationship with their siblings. This is what the text says. Okay. So let's just analyze the vocabularies, or maybe we can finish it and then analyze the vocabularies. Let's finish it and then. From birth, اول تموم کنیم بعد این اصطلاحاتی که زیرشون خط کشیدم رو بررسی بکنیم. From birth, parents can nurture and help develop these social competencies or skills by making eye contact with their babies, offering toys and playing with them, she said. In this part, the writer says that parents can also do the same thing. Parents can also do the same thing from the birth. But of course, having connections, is finished, yes. Having some interactions with other children is better for them. How can the parents do this? Parents can nurture and help develop these social competencies. Competencies is skill by making eye contact, if they make eye contact with them, and offering them toys and playing with them. If the parents take the role of their friend for children, they can just teach these social skills, but they can learn it better at school. Now, anyway, preschoolers, it's a very simple word. It's just children who are at preschool. Preschooler میشه اونایی که پیش دبستانی میرن. Able to coordinate play with a friend. یکی اصطلاح to be able to رو یاد بگیریم. To be able to. اینم که اکسپرشنه، یعنی مثلا میتونیم بگیم can معنی میده ولی خب یه خورده متفاوت استفاده میشه. این to be که میذاریم یعنی امایز و آر باید بذاریم. She was able to finish the project on time. She was able to finish the project on time. قادر بود که پروژه رو سر موقع تمام بکنه. She was able to do that. بعد coordinate یه چیزی with یه چیز دیگه. ببین coordinate play with a friend. Coordinate something with someone. بگیم it means something like, what should we say for that? Manage a situation. میگه یک هماهنگی ایجاد بکنه بین یه چیز و یک فرد. مثلا میگیم که for me, for example, I can say I always coordinate my classes with my students. همیشه هماهنگ میکنم کلاسامو با شاگردام. Okay? She could easily coordinate her, what should we say, occupational life with her, what should we say, family. اون به راحتی میتونست کوردینیت بکنه، هماهنگ بکنه زندگی شغلیش رو با خانواده‌اش. خب اینم از coordinate something with somebody. manage conflicts. manage که میدونیم یعنی مدیریت کردن. حالا conflict یعنی چی؟ Conflict is something like, it's a noun of course here. It is something like opposition, or we can say a fight, or something like an argument. That's meaning of conflict. Conflict یعنی رویارویی، مثلا یه اختلاف. Okay, manage conflicts یعنی اختلافاش رو manage بکنه. Okay, it required a highly skilled manager, or not manager, let's just say something else.
manager to manage the conflicts between the employees. میگه که نیاز بود به یک منیجری که نیاز بود که یک مدیر خیلی مثلا پرمهارت باشه که بتونه اون اختلاف بین کارمندا رو مدیریت بکنه. اونم از اون. خب اصطلاح بعدی که داریم اینجا keep an interaction positive in tone. اصطلاح دیگه چی بگیم؟ مثلا keep که یعنی کلا نگه داشتن، interaction positive in tone یعنی یک interaction. Just let me explain it in English, maybe it will be more useful. Keep an interaction positive in tone. It means don't start fight whenever you just want to talk to someone. When you go and you want to start speaking to someone, you start in a friendly way instead of just fighting with them. You just see everyone as friends. That's keeping an interaction positive in tone. Okay? بعد ادامه بدیم negative sibling interaction. خیلی ساده است. تعاملات مثلا بین خواهر برادری که منفی باشه. launch children on a path of antisocial behavior. launch کلمه launch اینو بنویسیم اینجوری. launch که یک فعل هست به معنی پرتاب کردن، شروع کردن، استارت زدن. launch معانی زیادی داره. مثلا throw هست، initiate هست، start هست. launch مثلا میگیم که the project will be launched by the end of the week. تا آخر هفته پروژه شروع میشه. ولی اینجا launch مثلا به معنی هدایت کردن به سمت، پرتاب کردن به سمت. مثلا میگم که I never chose this job. I was launched toward this job. میگم که من هیچ وقت این شغل رو انتخاب نکردم، من اینجوری پرتاب شدم به سمت این شغل. مثلا فرستاده شدم به سمت این شغل. میتونه اونجوری معنی بده. اینجا میگه can sometimes launch children on a path of antisocial behavior. antisocial behavior میشه رفتارهای ضد اجتماعی. میگه اینا هدایت میشن به سمت رفتارهای ضد اجتماعی اگر negative sibling interaction داشته باشن. If children have negative sibling interactions, they could be launched towards antisocial behavior. بعد میگه from birth, parents can nurture and help develop these competencies. We said the meaning of nurture. Nurture is just developing something. It's nurture, we can say it is to develop. Okay? Something like this. She tended to nurture her teaching skills to start up her own institute. مثلا در نظر داشت که چیز بکنه، نرچر بکنه، دیولپ بکنه تیچینگ اسکیل های خودش رو تا بتونه شروع بکنه یک آموزشگاه برای خودش. بعد میرسیم به competencies که خیلی در واقع اسم قشنگیه. competency میشه skill. competency یک اسم هست میشه skill، میشه aptitude. حالا میتونه مثلا معنی talent هم بده. توانایی ها میتونیم capacities هم بگیم. میشه competencies. توانایی هایی که شما داری اونا competency های شما هستن. نه مثلا توانایی این که مثلا طرف میگیم توانایی نداره اینجوری نیست که نمیتونه راه بره، نمیتونه صحبت بکنه. نه، توانایی مثلا مدیریتی competency. مثلا میگیم که managerial competency is the most required skill for this job. managerial competency یعنی توانایی مدیریتی یک چیزی هست که خیلی ضروری هست برای این شغل. خب بعد make eye contact هم که ارتباط چشمی گرفتن. خب این متنیه که بررسی کردیم. So the whole text says that if children have friends before having siblings, they will have a good relationship with their sibling. Now let's continue. خب ببینیم بخش بعد. ببینیم که بخش بعد چی داره میگه. بخش بعد میگه از ما میخواد که چند تا کلمه معنی کلمات رو ببینیم. میگه read the text and match the words you have underlined with the following definitions. هم معنیاشون رو بذاریم دیگه، خیلی ساده است. help someone something develop and grow که خب مشخص دیگه گفتیم این کلمه nurture رو باید اینجا بذاریم. بعد agreeing to demands اینجا معنی accommodate میده، درسته؟ accommodate. بعد brother or sister میشه sibling. بعد respond to somebody کدوم بود کلمه respond؟ relate مثلا ارتباط گرفتن. the stage between خب اینو گفتیم adolescence، درسته؟ آره adolescence اینم از اون.
بعد giving a lot of این درست شده درسته؟ نه این درست نشده، این ببخشید. giving a lot of pleasure، یه چیزی که giving a lot rewarding هست که لذت بخش برامون. بعد rewarding، بعد میرسیم به communication که فکر کنم relation بود، نه interaction بود. interaction کلماتی که اون بالا بود دیگه نمیخواستم برگردم. ببین میگه help someone or something develop and grow میشه nurture. agreeing to a demand میشه accommodate که گفتیم به معنی مثلا فراهم کردنه. و brother sister گفتیم sibling. respond to somebody relate اینا گفتیم، خیلی ساده است، خودتون میتونید چک بکنید. ببینیم بخش بعدی چی داره میگه. بخش بعدی یه نوع سواله. نه اول vocabulary note داریم، بعد در مورد این vocabulary note یه توضیحی بدم بهتون و بعد ادامه بدیم. ببین توی vocabulary note داره چی میگه؟ داره میگه که look for familiar words in longer words to work out to work out other meaning. میخواد به شما بگه که وقتی داری یک متن رو میخونی، اصلا یک کلمه رو داری بررسی میکنی، به اون ریشه شناسی کلمه هم توجه بکن. همون کاری که من تو دوره essential words انجام میدم و کامل ریشه شناسی کلمات رو بهتون توضیح میدم. اینجا داره میگه آقا مثلا داری کلمه correlation رو میبینی، interrelated رو میبینی، یا مثلا interact رو میبینی، intercity رو میبینی، اینا داخلشون inter دارن، اینا داخلشون relation دارن، relate دارن، این داخلش کو داره، اینا یه ارتباطی بینشون هست. بله، یا پیشونده یا پسونده یا ریشه است. خب میخوایم اینا رو یاد بگیریم. من اومدم ستایی که اینجا براتون گذاشته رو گذاشتم و بررسی کردم. فقط با دقت گوش بدید. من دیگه برای همه‌شون مثال نساختم. خودتون من کلمه رو بررسی میکنم، شما میرید چک میکنید. خب بیایید با ریشه relate شروع بکنیم. relate بذارید با اون یکی فکر کنم راحت تر بشه انتخاب کردنش. ریشه relate میشه چی؟ relate میشه ربط دادن، ارتباط دادن، ارتباط برقرار کردن. relation میشه ارتباط که با پسوند tion یا ion ساده اومده. بعد پسوند 90% کلماتی که با tion اسم میشن با tive صفت میشن. ولی خب اینجا برای relation هم یه اسم داریم هم یه صفت داریم. دقت بکنید، این اسمشه این صفتشه. خب چرا؟ چون تلفظشون فرق میکنه. ببینید البته نه دیگه، تلفظشون فرق نمیکنه، دو تا معنی متفاوت دارن، نقش دستوریشون فرق میکنه. relative در جایگاه اسم میشه فامیل، همون چیزی که تو اینستا و اینا بلاکش میکنید میشه relative. relative به عنوان صفت میشه در واقع نسبی. relative میشه نسبی. پس این از این پسونداشو نگاه بکنید. بعد relativity که از همون relative یه پسوند ity گذاشتیم، دوباره اسمش کردیم relativity میشه نسبیت. مثلا theory of relativity میشه تئوری نسبیت همون اینستاین. بعد پیشوند ایر رو گذاشتیم منفیش کردیم شده irrelative، نامرتبط، مثلا چیزی که نسبی نیست. بعد میشه irrelativity یعنی عدم نسبیت داشتن، بی مربوط بودن، نامربوط بودن. بعد اومدیم برای ریلیشن یه دونه شیپ گذاشتیم شده مثلا اون چیزی که دور و بر اونه، چی بگیم مثلا شیپ میاد مثلا اون مفهوم رو بهش اضافه میکنه، مفهوم اسمی رو بهش اضافه میکنه. ریلیشنشیپ میشه ارتباط بین آدما. relatively قید شده نسبتاً relatively. بعد اومدیم پیشوند کو که اینجا هم خواهیم خون به معنی هم رو گذاشتیم. correlate یعنی ارتباط داشتن با هم دیگه، ارتباط مستقیم داشتن با هم. correlation میشه ارتباط. interrelated باز پیشوندش رو اینجا داریم. inter به معنی درونی، چیزی داخلی، یه چیزی. interrelated یعنی از درون به هم مرتبطن، ارتباط داخلی دارن، درونی دارن. interrelatedness این هم میشه ارتباط داشتن، ارتباط درونی داشتن. دونه دونه این کلمات رو میتونید بررسی بکنید. بعد برگردیم سر کلمه حالا پیشوند کو به معنی هم هست، یعنی دو تا چیزی که همزمان اتفاق میافتن، با هم اتفاق میافتن میشه correlate. پیشوند کو. گفتیم relate یعنی ارتباط برقرار کردن، correlate یعنی با هم ارتباط برقرار کردن. ordinate یعنی تنظیم کردن، coordinate یعنی هماهنگ کردن دو تا چیز. inside یعنی رخ دادن، coincide یعنی همزمان رخ دادن. operate یعنی اجرا کردن، cooperate یعنی همکاری کردن در اجرای یه چیزی. exist یعنی وجود داشتن، coexisting یعنی دو تا چیزی که کنار هم وجود دارن. worker یعنی کارگر، coworker میشه همکار. league یعنی گروه یا دسته‌ای که شما در داخلش هستید، colleague میشه همکار، همگروه. labor میشه کار. collaborate یعنی همکاری کردن.
collaboration اسم اون میشه همکاری. create یعنی خلق کردن. creator یعنی خالق، کسی که چیزی رو خلق کرده. co-creator میشه کسی که یک چیزی رو همزمان با یکی دیگه یعنی در کنار اون خلق کرده. مثلا ما معمولا فکر میکنیم که استیو جابز خالق در واقع پایه‌گذار بگیم دیگه شرکت اپل هست، ولی تا اونجایی که میدونم استیو وزنیاک هم در کنار اون کو-کریئتور بوده در واقع برای محصولات چیز، ولی فیس اون شرکت استیو جابز بوده. بعد پایلوت میشه خلبان، کو-پایلوت میشه کمک خلبان. بعد اینجا بالا گفته بودیم کوینساید با هم اتفاق افتادن. کوینسیدنس میشه دو تا مثلا رخدادی که با هم اتفاق و همزمان اتفاق افتاده میشه پیش آمد رخداد. respond یعنی جواب دادن. correspond یعنی ارتباط مستقیم داشتن. البته مکاتبه کردن هم جواب معنی میده، من به شما پیام میدم شما من پیام میدی، میشه correspond. بعد اینتر میشه داخله. اینترنت میشه شبکه‌ای که داخله، یعنی چیز هست که ببخشید اینتر میشه بینه، اشتباه گفتم داخله. اینتر میشه بینه. اینترنت میشه شبکه بینابینی که میشه شبکه بین‌المللی. interconnected یعنی از داخل یا بین یه چیزی مرتبط بوده. هیچ دارم میگم داخل. اینتر یعنی بین دو تا چیز، ارتباط بین دو تا چیز. interconnected میشه مرتبط. national میشه ملی. international میشه بین المللی. state میشه ایالت. interstate میشه بین ایالتی. section میشه مقطع. intersection میشه مثلا بین مقطعی که معمولا به چیز هم میگن تقاطع، میگن intersection. sept یک ریشه هست به معنی مختل کردن. intercept یه چیزی که میره و یه چیز رو مختل میکنه. mission میشه مثلا چی بگیم، میشن میشه مأموریت. intermission اون وقت استراحت بین دوتا فعالیت رو میگن intermission. interrupt حالا رابط ریشش رو واقعا دقیقا نمیدونم از کجا اومده، ولی interrupt میشه مداخله کرد، یعنی باز بین یه چیزی اومدن مثل intercept. act یعنی عمل کردن. interact یعنی تعامل داشتن با بین یه چیزی دوتا چیز. personal یعنی شخصی. interpersonal یعنی بین شخصی. active یعنی فعال، البته از interact اومده دیگه. interactive یعنی تعاملی. مثلا صفحات گوشی‌های ما تعاملی هستن که شما ضربه میزنی اونم یه واکنشی نشون میده، میشه تعاملی. intermediate یعنی میانجی. intermediate اون چیزی که حد وسط یه چیزی هست، رابطه یه چیزی هست. مثلا لول intermediate هم اونجوریه بین beginner و advanced هست. intervene باز اینجا ریشه وین رو داریم که دقیق معنیش رو نمیدونم، نمیخوام بپردازم بهش. intervene یعنی باز وسط دو تا چیز اومدن و مداخله کردن. اینا خیلی مهم هستن. من فقط 3 تاشو اینجا بررسی کردم، میتونید برید پیدا بکنید و کلمات بیشتری رو با این ریشه ها پیدا بکنید. بریم سراغ بخش بعدی. بخش بعدی در جواب چی هست؟ در جواب سوال چیز هست، در جواب این سوالمون هست. یعنی چی در جواب این سوالمون هست؟ میخوایم ببینیم که سوالاتی که از این متن داده شدن چجوری هستن. ببینید اینجا اومده گفته آقا true یا false بذارید. تو آزمون اصلی فقط true و false نیست، یه نوع سوال داریم true false not given. وقتی true false باشه خیلی راحته. اون سوالی جوابش true هست که مفهومش داخل متن پیدا میشه، اون میشه true. اونی که داخل متن پیدا میشه ولی غلطه برعکس با روی سوال، اون میشه false. ولی یک پدیده خیلی غم انگیزی داریم به اسم not given توی آزمون اصلی که اینجا نیاورده، که اون خیلی سخته. یعنی اون چیزی هست که تو متن نیست ولی احتمالاً از لحاظ حقیقی درست باشه. تو وقتی که بیاد بررسی می‌کنیم، بیا سوالاتو بررسی بکنیم. میگه if young children چجوری پیش بریم با این نوع سوالات؟ خیلی ساده است دیگه. شما متن رو یه بار خوندی، اوکی، اینجا اینجوریه، شما یه بار خوندی، میای روی سوال رو می‌خونی، یه سری کلمات کلیدی رو پیدا می‌کنی، بر اساس اون کلمات کلیدی میری از متن اون بخش رو پیدا می‌کنی. اگه true حتما true بودنش رو پیدا بکن، اگه false حتما false بودنش رو پیدا بکن. اوکی، حتما این رو پیدا بکنید. If young children have good friends, then they will have a good relationship with their brother and sister. خب این true یا false؟ خب اینو گفتیم دیگه اینجا. A rewarding friendship before the birth of a sibling are likely to have better relationship with that brother or sister. اینجا گفتیم، پس این true. خب میگه اگه good friends داشته باشن then they will have a good relationship with their brother and sister با sibling. بعد میگه parents help their children develop more social and emotional skills than friends do. این الان true یا false؟ میگه والدین بیشتر کمک میکنن، بیشتر از بچه‌ها، در حالی که ما اینجا میبینیم یه دنی آورده بود. اینجا even more than they do with a parent. پس این نشون میده false. این شما برای اینکه true false رو تعیین بکنی باید اون مفهوم برعکسش رو داخل متن پیدا بکنی. Friends will give you what you want more often than
your parents do. Friends will give you what you want more often than your parents do. خب این به نظرتون true هست یا false هست؟ Friends will give you what you want more often than your parents do. خب اینجا میای میبینی میگه که آقا والدین میان بررسی میکنن که بچه‌ها چی نیاز دارن، بعد متوجه که میشن میان accommodate میکنن این نیدها رو. میگه نه، برطرف کردن نیازهای بچه‌ها کار والدینه، نه چیز. ما داریم میگیم دوستان فقط چیز میکنن، ارتباط رو یاد میدن به بچه‌ها، در حالی که این داره میگه فرند ها، دوست ها نیازهاشون رو برطرف کنن. نه، متن میگه والدین نیازها رو برطرف میکنن ولی دوستان هستن که اون اینتراکشن ها رو بهشون یاد میدن. Teenagers who fight with their brothers or sisters may behave in a way that is socially unacceptable. Who fight with their brother or sister. الان باید بریم fight with their brother or sister رو پیدا بکنیم. may behave in a way is socially unacceptable. این کلمات کلیدی رو که پیدا کردی fight with their brother and sister، اینجا یه جایی گفته بود sibling rivalry. صبر کن این لحظه پیدا بکنم. خب اینهاش and keep interaction with positive teenagers avoid the negative sibling interaction. این میشه fight with their brother and sister, socially unacceptable, antisocial behavior. پس این گفته شده دیگه. میگه بچه هایی که با برادر خواهرشون دعوا میکنن احتمال این که چیز بشن، در واقع رفتارهای غیر اجتماعی داشته باشن بیشتره. و متنم گفته اونه if parents play with their children more then they will learn how to be more sociable. آره اینو گفته بود دیگه، این true هست. جمله آخر اینجا اومدیم گفتیم میگه که آقا حتی from birth parents can nurture and help develop these social competencies. میگه آقا بچه ها، دوستان به اینا یاد میدن این فعالیت ها رو، ولی اگه والدین هم باشون پلی بکنن میتونه این ایجاد بشه. این true false. پس اینجوری باید بررسی بکنید. خب اینم از این. دیگه ویدیوم خیلی طولانی شد، بریم سراغ بخش آخره دیگه فکر کنم، درسته؟ آره بخش آخر، نه 2 تا بخش داریم فعلا. بذارید اینجا بررسی بکنم براتون و ادامه بدیم. خب این چی داره میگه این بخش؟ داره میگه که یادم اومد این برای چی هست. خب ببینید ما اول اومدیم این کلمات رو بررسی کردیم، خب و یه سری کلمات دیگه هم داخل متن بررسی کردیم. اینجا میخواد به ما یک نکته رو یاد بده. نکته که میخواد یاد بده این هست که شما فکر نکنید که معنی اون کلمه‌ای که شما داری میخونی حتما معنی دیکشنری و معنی اولی هست که میدونی. باید به مفهوم متن هم دقت بکنی. منظورم چیه؟ مثلا کلمه adopt یعنی چی؟ adopt یعنی به فرزندخوانگی قبول کردن. conflict یعنی مثلا رویارو شدن یا مثلا با جنگ کردن، دعوا کردن. family یعنی خانواده‌ای که داریم. nurture یعنی مثلا develop. relate یعنی مرتبط شدن. relation یعنی ارتباط. relationship یعنی ارتباط بین افراد. relative یعنی مثلا فامیل یا نسبی. ولی این پارت میخواد بگه که نه اونجوری نیست، گاهن معنی کلمات میتونه متفاوت باشه. مثلا The wolf is a member of the dog family. خب اینجا family مفهوم خانواده مثلا بشر و اینا نمیده، کلا دسته ای از حیوانات، دسته ای از چیزها رو شامل میشه. پس این مفهومش این بود. بعد میگه شماره، پس میتونیم اینجوری بگیم که family مفهوم دیگه هم داره. همه این کلمات اینجا میخوان یک مفهوم دیگه ای از اون مفهوم بیسشون، مفهوم اولیه‌شون بدن. The company decided to adopt a new approach to staff recruitment. Staff recruitment یعنی استخدام کارمندان، کارکنان. ولی اینجا adopt معنی به فرزندخوانگی قبول کردن نمیده. اینجا adopt معنی به خدمت گرفتن میده. به خدمت گرفتن یک شخص یا به خدمت گرفتن یک متد میشه adopt. خب پس یادتون باشه the company decided to adopt a new approach. یک متد یا یک رویکرد جدید، چی میگم بهش تو فارسی، در پیش بگیرن. مثلا اینجوری بگیم. شماره 3 میگه the study found strong relationship هم میتونیم بگیم. فکر کنم هر دو تاش هم درسته. اینجا نوشتم براتون. آره اینجا میتونیم relationship بگیم، correlation هم میشه گفت ولی correlation رو نداریم. relationship. خب ارتباط. The study found a strong relationship between a lack of friends and sibling rivalry. خب ببینید اینجا relationship مفهوم مثلا ارتباط بین آدما رو نمیده. ارتباط link کلا ارتباط مفهوم میده. Whether you think the price of goods is high is relative to the amount of money you earn. میگه اون مثلا تصور شما از گرونی یا در واقع ارزونی کالا
مرتبط است با، ارتباط داره با اون میزان درآمد شما. is relative to که بله دیگه is relative to هست، یعنی نسبی هست. پس relative مفهوم فقط فامیلینا نمیده، relative مفهوم نسبی هم میده اینجا. Studies have shown that stress in adulthood can be related to an unhappy childhood. Be related to یعنی مرتبط دانستن با. Good teachers identify the talents of their students and relate to them. یا مثلا میتونیم بگیم nurture them. آره nurture اینجا 6 رو nurture آره باید بنویسیم nurture them. میگه تیچر ها میتونن آیدنتیفای بکنن و البته nurture همون مفهوم develop میده دیگه، اون طرف هم همین مفهوم رو میداد. و خب یه حالت اینه که مثلا کمک میکنن که رشد بکنه. میگه تیچر ها میتونن اون مهارت هاشون رو شناسایی بکنن، مهارت های بچه ها رو، و کمک بکنن که اونا رو رشدشون بدن. This evidence seems to conflict with. میبینید اون طرف خوندیم کانفلیکت، بچه ها آدما با هم مشکل داشتن، ولی اینجا کانفلیکت در تضاد بودن دو تا ایده میتونن کانفلیکت بکنن. کانفلیکت وید میگه این اویدنس ها، این شواهد به نظر میرسه که مخالف هستن با یافته هایی که از تحقیقات قبلی داشتیم. کانفلیکت وید. اوکی. I am writing in relation to. in relation to هم به معنی در ارتباط با هست. ببینید اصطلاح in relation to مفهوم دیگه ای داده. خب پس نکته‌ای که اهمیتی که از این تمرین گرفتیم این هست که آقا وقتی شما داری یک کلمه رو میخونی بدون متنش، آره درسته اون معنی بیس در واقع دیکشنری رو میده، ولی وقتی که کنار متنش میذاری، داخل متنش میذاری، دیگه اون موقع متفاوت شد، دیگه اون موقع کلا فرق کرد. میتونی یعنی باید بر اساس متن ببینی که چه مفهومی میده. خب ادامه میدیم بخش آخر. بخش آخرمون هست دیگه، درسته این دو تا بخش دیگه داریم که سریع بگم بره. یکی این error warning هست که error warning میخواد به ما بگه که هر اصطلاحی یک حرف اضافه خاص خودش رو داره. مثلا شما میخوای relation رو استفاده بکنی، حرف اضافه relation to و with هست، ولی relationship حرف اضافهش with هست. من اومدم اینا رو نمیشه قاعده و قانون گفت براشون، فقط راهش اینه که کم کم یاد بگیرید که کدوم کلمه کدوم در واقع حرف اضافه رو میگیره. مثلا من اومدم اینجا جملات رو گذاشتم براتون بررسی میکنم، میخونم women's earnings are still low in relation to men's. اینجا in relation to مفهوم در مقایسه با میده، میگه یا درآمد خانم‌ها به نسبت آقایون خیلی پایین تره. Latest developments in relation to the disease are very helpful. اینجا in relation to در ارتباط با معنی میده. در واقع تحقیقات یافته‌های اخیر یا یافته‌های اخیر در ارتباط با بیماری‌ها خیلی hopeful بوده. Similar policies were pursued in the 1970s, particularly in relation to health services. In relation to در ارتباط با، یعنی الان یک در مقایسه بود، در ارتباط با حالا مفهوم میداد، اینم در ارتباط با، اینم در ارتباط با، همینی که تو تمرین قبلی داشتیم. اینجا چی گفت؟ I am writing in relation to، دارم براتون مینویسم در ارتباط با شغلی که شما گذاشته بودید. پس in relation to با حرف اضافه to با in relation اولش، این اولش مفهوم در ارتباط با میده. I have some comments to make in relation to this matter. اینم در ارتباط با معنی میده، میگه نظراتی رو میخوام بگم در ارتباط با این موضوع. Its brain is small in relation to its body. باز in relation to در ارتباط با، در مقایسه با، در کنار فلان چیز گذاشتن معنی میده. الان ببینیم relationship چی معنی میده. relationship مفهوم در واقع ارتباط میده، ارتباط با. I have quite a good relationship with my parents. دارم یک ارتباط خوب با والدینم. She doesn't really want a relationship with me. اون با من یک ارتباط نمیخواد داشته باشه. We've always had a good relationship with our neighbors. اینم از این اصطلاح. بخش بعدی که میخوایم بخونیم vocabulary note مونده. این vocabulary note هم خیلی جالبه. میگه که آقا ما تا اینجا چی خوندیم؟ ما تا اینجا اومدیم مثلا ریشه کلمات رو خوندیم، بعد حروف اضافه‌شون رو خوندیم. یه چیزی هم هست به اسم collocation ها، کلمات همپایه، کلماتی که همیشه با هم استفاده میشن. مثلا ما چرا نمیگیم take a video، همیشه میگیم make a video، record a video، چون این collocation ویدیو make و record هست. یا مثلا میگیم take a photo. خب اینا کالوکیشنه. میگه آقا بیا کالوکیشناشو یاد بگیر. من اومدم این کالوکیشنایی که این اینجا لیست کرده رو پایین براتون برای هر کدوم یه مثال زدم. همین مثلا
ببین اینجا گفته دیگه build a relationship. من اومدم گفتم managers are encouraged to build a positive relationship. بذار با اون یکی انتخاب کنم، فکر کنم بهتر و مفیدتر باشه. Managers are encouraged to build a positive relationship both through their work and socially. Okay? خب build a positive relationship, build a relationship, build ببخشید چی بودین؟ team relationship build a relationship. کلا اینه build a relationship یا build relationship. positive team رو من داخلش گذاشتم، در واقع اضافه کردم به معنی ساختن یک ارتباط یعنی یک رابطه ایجاد کردن هست. بعدی میگه don't you want to meet someone you can develop a relationship with in the real world. develop a relationship یعنی باز ایجاد کردن یک ارتباط. I think we should establish a relationship with a new supplier. but establish a relationship هم به معنی ایجاد کردن ارتباطه. فقط دقت بکنید که build a relationship و develop a relationship به معنی مثلا ارتباط معمولی گذاشتن میشه، ولی establish انگار مثلا یک ارتباط شغلی مثلا ایجاد بکنید. بعد form a relationship. Two business rivals form a relationship after emailing each other anonymously به صورت ناشناس in a chat room. form a relationship این هم میشه شکل دادن یک relationship. میدونید پس میبینید برای ساختن یک رابطه و ارتباط چندین فعل خوندیم. یکی اومدیم build رو خوندیم، یکی develop رو خوندیم، یکی establish رو خوندیم و یکی بذارید اینو پاک کنم form رو خوندیم. خب میگه I have a good working relationship. have a relationship میشه ارتباط داشتن. There are doubtless many reasons for our close relationship with. Close relationship with یعنی ارتباط نزدیک با landscape. There are doubtless many reasons for our close relationship with landscape. بعد میگه he emphasizes the importance of building long-standing relationships. long-standing relationships یعنی ارتباطایی که ادامه دار باشن، قوی باشن. long-standing relationships. بعد آخرش میگه، البته آخرش نیست فعلا. We spoke and addressed the issue the next day and we have a good working relationship. A good working relationship یعنی یک رابطه در واقع کاری درست. address هم اینجا فعله به معنی پرداختن به. میگه پرداختیم به مثلا اون چیزامون، مشکلامون. They hit it off and it was the beginning of a long and successful relationship. اصطلاح successful relationship هم میشه ارتباط موفق. I don't want to start a relationship with. start a relationship ببخشید start a relationship with یعنی خب شروع کرده یک رابطه با یک نفر. و relationships between دوتا چیز یعنی رابطه بین دوتا چیز. زمان خیلی زیاد شد، سریع اینا رو بررسی کردم براتون که دیگه تموم بشه. از این قسمت هم تصمیم گرفتم یک لیستی هم آخر بذارم برای اون اصطلاحاتی که اینجا خوندیم. این کلمات رو اینجا خوندیم: rewarding, sibling, relate, accommodate, adolescence, interaction, nurture, experience, birth, to be likely to, endure throughout, get the chance to, master, sophisticated social and emotional skills, relate to, figure out, accommodate needs. This is not usually the case. Interact, long-lasting, a positive relationship ultimately lasted throughout. Preschoolers be able to coordinate, play with a friend, negative sibling interaction, launch on a path of antisocial behavior, nurture competencies, make eye contact with, relate, relation, relative, relativity, irrelative, irrelativity, relationship, relatively, correlate, correlation, interacted, interrelated, interrelatedness, correlate, coordinate, coincide, cooperate, coexisting, co-worker, colleague, collaborate, collaboration, co-creator, co-pilot, coincidence, correspond, internet, interconnected, international, interstate, intersection, intercept, intermission, interrupt, interact, interpersonal, interactive, intermediate, intervene, in relation to earnings, latest developments, policy, pursue, comments, are encouraged to, rivals, anonymously, doubtless, landscape, address the issue. خب اینم از در واقع این قسمت ویدیومون. امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه و پسندید باشید. اگر پسندیدید حتما از ویدیو حمایت بکنید که قسمت‌های بعدی هم براتون ساخته خواهد شد. ممنون. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.